بمباران‌های کمپیشینه از سوی نیروهای آمریکایی در افغانستان. طالبان و داعش آماج 751 بم در یک ماه، آماری که در هیچ یک از ماهای 7 سال پسین دادن نشده است. تاثیرشان هم بسیار خوب است و اینا همکاری زیاد هم دارن. بعد از استراتژی جدید امریکا اونا همکاری خود زیاد کردن. هر قدر اهدافی که از طرف ما داده شوند اونا او را زیر ضربات میگیرن و اونا را نابود میسازن. بر بنیاد آمارهای فرماندهی مرکزی ارتش امریکا، از آغاز سال روان میلادی تا کنون 3238 بمب بر گروه های طالبان و داعش در افغانستان پرتاب شدند. از این میان تنها در ماه گذشته 751 بمب به کار رفتند. پیش از این در یکی از ماهای سال 2010 میلادی در اوج نبردها ارتش امریکا 589 بمب به کار برده بود. یکی حملات هوایی دقیق و دو حملات شبانه کماندوهای افغانستان و کماندوهای خارجی. این دو عمل یا دو حرکت یا دو حمله در صفوف دشمن بسیار زیاد تأثیر داشته است. آمارهای فرماندهی مرکزی ارتش امریکا نشان می‌دهند که این بمب‌ها از جنگنده‌های F-16، هواپیماهای بی‌سرنشین و بمب‌افکن‌های B-52 که برای انجام حمله‌های هوایی از قطر پرواز می‌کنند پرتاب شدند. مؤثریت خوب داره، می‌تونه که دشمن پریشان بکنه، بی جان بکنه و اینا پا به فرار بگذارن و هیچگاهی ابتکار عمل به دست گرفته نتانن. در این میان همزمان با افزایش حمله های هوایی، خطر افزایش تلفات غیر نظامیان نیز بیشتر شده است، چنان که در ماهای پسین بیش از 60 غیر نظامی تنها در دو حمله هوایی نیروهای خارجی در ولایت های هرات و لوگر جانهایشان را از دست دادند.